خانواده هایی که ساکن حاشیه شهر تهران بودن. پسر بچه هاشون به مرور و دونه دونه ناپدید شدن. با توجه به اینکه به اداره پلیس و مراجع قضایی مراجعه کرده بودن، اما کسی اونا رو جدی نگرفت و صداشون به جایی نرسید. چه اتفاقی برای اون پسر بچه ها افتاده بود و موفق میشن چند تاشون رو پیدا کنن؟ سلام، من امیر خالقی هم. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. طبق روال هر برنامه در ابتدا بهش اشاره میکنم. ما قراره که توی این کانال و توی برنامه هامون پرونده های جنایی رو با هم تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی و هوشیاری برسیم. پس اگر میخوای توی این مسیر در کنار ما باشی و توی این مسیر حرکت بکنی، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، کانال رو سابسکرایب بکن، لایک و کامنت یادت نره و علامت زنگوله رو هم فعال بکن تا از برنامه‌های جدید و آینده ما مطلع بشی. پس در ادامه این برنامه در کنار من باش. Let's find the last job at 13 Central. If you leave, I'll never forgive you. Don't you run away. Where are you going? قبل از اینکه برنامه رو شروع بکنم و بریم سراغ پرونده، میخواستم باز هم یک تشکر از شما بکنم به خاطر محبتی که به من و این برنامه دارین و من احساس میکنم ما توی اکثر کانال هایی که حالا جنایی دارن کار میکنن یا حالا موضوعات متفاوتی دارن، ما فکر میکنم باهوشترین و حرفه‌ای ترین مخاطب ها رو داریم. درسته میگم؟ همه الان از پشت صحنه دارن سر تکون میدن. یه نکاتی رو بهش اشاره میکنی توی کامنت ها و توی برنامه ها، واقعا یاد میگیرم. ببین برنامه‌ای که الان شما دارید میبینید، توی ادیت شما پیشنهادهایی دادید که ما اصلاح کردیم و بهتر شد برنامه، توی صدا، توی اجرا و توی حالا روند بررسی پرونده ها پیشنهادایی رو دادید که واقعا من یاد گرفتم، کیف کردم و از اینکه همچین مخاطب ها و همچین خانواده‌ای داریم لذت میبرم. فقط خواستم به این موضوع اشاره بکنم. دمتون گرم. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده امروز از تاریخ 23 اسفند 1381 استارتش میخوره، زمانی که یک پسر بچه خردسال به اسم احمد رضا ظهر عاشورا از خونه خارج میشه به خاطر اینکه بره توی دسته‌های عزاداری سینه زنی و زنجیر زنی بکنه. احمد رضا چون از دست عقب میفته، یک فاصله میفته، همین باعث میشه که این بچه ناپدید بشه. خب پدر مادرش بررسی میکنن، تحقیق میکنن، میگردن دنبالش، اما دستشون به جایی بند نبود. به دنبال این اتفاق 14 فروردین 82 هم یک پسر بچه دیگه ناپدید میشه. پسر بچه‌ای که با پدرش کار بنایی انجام میداد، یک پسر بچه خردسال. زمانی که پدرش ازش میخواد که بره جلوی در یک حالا بشکه یا وسایل بنایی رو براش بیاره داخل، این میره بیرون و دیگه بر نمیگرده. زمانی که از خونه خارج میشه، از اون حالا محل کارشون خارج میشه، ناپدید میشه. به دنبال این اتفاق هم توی چند ماه 3 پسر بچه دیگه ناپدید میشن و ششمین پسر بچه که ناپدید میشه به اسم مسعود شیداک. پدر مسعود خیلی پیگیری میکنه این موضوع رو، اداره پلیس میره خیلی بررسی میکنه، خیلی پیگیر این موضوع بوده، اما وقتی که به اداره پلیس میره، پلیس فقط چند تا خیابون رو میگرده و بهش میگن که خب این بچه احتمالاً از خونه فرار کرده و یه جوری پرونده رو میخوان ببندن و جمع بکنن. اما پدرش همچنان امید به پیدا کردن فرزندش داشته.
ببین چند تا از این بچه هایی هم که ناپدید شدن خب افغانی بودن و با توجه به اینکه خانواده هاشون به صورت غیر قانونی تو ایران سکونت داشتن و زندگی میکردن، پیگیری نمیکردن، اداره پلیسی نمیرفتن و میترسیدن که از نظر قانونی بخوان این موضوع رو پیگیری بکنن. و ما باید این موضوع رو در نظر داشته باشیم دیگه. این خانواده هایی که بچه هاشون ناپدید میشد فقط محل زندگیشون توی حاشیه نبود دیگه، خودشون هم متاسفانه و مشکلاتشون هم توی اون زمان توی حاشیه بود و کسی اینا رو جدی نمیگرفت. خرداد ماه سال 1382 هم یک پسر بچه دیگه ناپدید میشه به اسم میلاد تهمانی. میلاد زمانی که با پدر و مادرش به منطقه پاکدشت رفته بود توی ماشین منتظر پدر و مادرش بود. پدر و مادرش برای انجام کاری از خودرو خارج میشن، میلاد توی ماشین بوده و منتظر بوده که پدر و مادرش برگردن. اما وقتی پدر و مادرش برمیگردن هیچ اثری از میلاد نیست. اون اطراف رو میگردن، پایین تر بالاتر، اما هیچ خبری ازش نیست. به اداره پلیس میرن، گزارششون رو ثبت میکنن، اما بعد از ثبت گزارش مفقودی این بچه به این خانواده هم خبر خوشحال کننده‌ای نمیرسه. اما بعد از این توی بهمن همون سال یعنی 82 یک پسر بچه دیگه به اسم وحید امینی ناپدید میشه. پدر وحید یک کارگر شریف و زحمتکش بوده و تمام تلاشش رو داشته میکرده که این خانواده چند نفره رو سر پا نگه داره. پدر وحید تعریف میکنه، میگه من اون روز سر کار بودم. زمانی که به خونه اومدم وحید کارنامه درسیشو به من نشون داد و نمره‌های خیلی خوبی گرفته بود. من برای تشویقش و به عنوان جایزه دست کردم تو جیبم، یه اسکناس بهش دادم تا تشویق بشه و این خوشحالیش ادامه دار باشه. میگه ظهر رفتم سر کار، یعنی اون صبح رفت سر کار، ظهر اومد استراحت کرد، وحید رو دید، دوباره رفت سر کار، شب برگشت. ولی زمانی که شب برمیگرده دیگه خبری از وحید نیست. میگن وحید رفته بوده بیرون بازی کنه و دیگه برنگشته، هر جا هم میگردیم نیست. پدرش شروع به جستجو برای پیدا کردن وحید میکنه، اما خودش کاری از دستش ساخته نیست و وحید رو پیدا نمیکنه. به اداره پلیس میره. آقای امینی هم ثبت شکایت میکنه، ثبت گزارش میکنه تا شاید یک خبری از وحید بهشون برسه. توی همون زمانم یک کاغذی رو چاپ میکنن، حالت اعلامیه که عکس وحید بوده، مشخصاتش بوده، پخش میکنن. خودش تعریف میکنه، میگه من میخواستم عکسش رو توی روزنامه هم چاپ بکنم به عنوان گم شده تا اگر کسی خبری ازش داره یا اگر جای دیدتش حداقل به ما خبر بده. اما چون مبلغش زیاد بود، به پول اون موقع چیزی که توی گزارش آمده 200,000 تومان بوده، میگه من نداشتم این مبلغ رو بدم و در ازاش کاغذ رو چاپ کردیم، عکسش رو روش زدیم، مشخصاتش رو زدیم و حالت دستی شروع کردیم به پخش کردن که متاسفانه نتیجه هم نداد و هیچ خبری از وحید به دستشون نرسید. احسان زاره هم 16مین پسر بچه‌ای بود که ناپدید میشه و در حالی که هیچ کس هیچ سرنخی توی دستش نیست، هیچ رد و نشونی از پسر بچه‌های گم شده هیچ کسی نداره. اما پدر احسان خیلی دقیق تر میاد جستجو میکنه تا یک سرنخی خودش پیدا بکنه. میبینه هیچ خبری نمیشه، هیچ کس دلسوزی بر اینا نمیکنه، میگه خودم بیام یک سرنخی رو شاید بتونم پیدا بکنم. میره از دوستا و همکلاسی‌هاش پرسجو میکنه، میپرسه، میگرده تا شاید اتفاق مثبتی بیفته. به یک از دوستای احسان میرسه به اسم مهدی. با مهدی صحبت میکنه، میگه احسان رو آخرین بار کی دیدی؟ میگه آخرین بار احسان توی خونه ما بود، توی حیاط داشتیم بازی میکردیم، بعد من از خونه اومدم بیرون، احسان مون توی خونه پیش برادر من که کفترهای برادرم رو ببینه، چون میدونست برادرم کفتر داره، کفتر بازی میکنه و مون که اونجا کفترها رو ببینه و من دیگه ندیدمش. خب پدر احسان به اداره پلیس میره، میگه من به چند نفر شک دارم، آخرین بار احسان اونجا بوده، خونه اونا بوده، یک پدر و پسرن و یک کارگریه که توی کوره آجرپزی کار میکنه. اینا همه کسایی هن که من احساس میکنم آخرین بار پیش احسان بودن. خب پلیس این چند نفر رو دستگیر میکنه، یه بازجویی مختصری از اینا انجام میشه، پرونده رو میفرستن دادسرا.
و خب بازپرس توی اون زمان حدوداً شاید 1000 تا پرونده زیر دستش بوده، سر شلوغ بوده و فرصت رسیدگی به این پرونده رو نداشتن و بعد از یک بازجویی خیلی مختصر اون چند نفر آزاد میشن بدون اینکه بخوان تحقیقات بیشتری راجع به اون چند نفر انجام بدن. بعد از آزاد شدن این چند نفر خب خانواده های این بچه‌هایی که ناپدید شده بودن همدیگه رو پیدا میکنن و با همدیگه آشنا میشن، ارتباط میگیرن، تصمیم میگیرن برن پیش امام جمعه. البته که ما توی روند حالا این ناپدید شدن بچه‌ها یک بار هم این گزارش رو داریم که خود خانواده ها قبل از اینکه تعداد به 16 برسه به نماینده شهر هم گفته بودن، اونا به فرماندار گفته بود اما خبری خاصی نشده بود. اما بعد از گم شدن 16مین بچه اینا میرن پیش امام جمعه، موضوع رو بهش میگن آره همچین داستانی شده، کسی ما رو جدی نمیگیره، کسی پیگیری نمیکنه، ما نگرانیم بچهای ما اصلا کجا هستن. امام جمعه میاد نامه میزنه به فرماندار که آقای فرماندار این بچه‌ها موضوع چیه، داستانش چیه، یه پیگیری بکنید، چرا ما تا الان چیزی نشنیدیم راجع به اینا، چرا نمیدونیم مثلا پرونده تو چه مرحله‌ایه. آقای فرماندار میاد نامه میزنه به شورای تأمین. آقای شورای تأمین این بچه‌ها چجوری ان، داستانشون چیه، چرا پیگیری نمیشه، یه پیگیری بکنید. شورای تأمین هم خب مسئول برقراری امنیتیه توی هر شهر و هر منطقه. شورای تأمین میاد نامه میزنه، یعنی همش نامه بازی بوده دیگه. شورای تأمین هم میاد نامه میزنه به فرمانده انتظامی منطقه. آقای فرمانده انتظامی چند تا بچه گم شدن، این بچه ها اصلا کی گم شدن، چرا گم شدن، چرا پیگیری نمی‌کنید، چرا رسیدگی نمی‌کنید. فرماندهی انتظامی هم اون ناحیه هم میگه که خب گزارش‌ها مفقودی بوده، از اونجایی که گزارش مفقودی هم جرم محسوب نمیشه و درون سازمانیه مسئله مهمی نبود که ما بخوایم گزارش بدیم یا مثلا راجبش بخوایم حرف بزنیم. شورای تأمین میاد یک جلسه ای رو برگزار میکنه با همه مسئولین که دقیق تر پیگیری بکنن، روند این پرونده رو بررسی بکنن، مثلا موضوع چیه، این بچه‌ها کجان، چرا اینقدر بچه داره ناپدید میشه. فرمانده انتظامی توی اون جلسه از همه میخواد که این موضوع رو رسانه‌ای نکنن، یعنی مردم این موضوع رو ندونن که حالا رعب و وحشتی نشه، مردم احساس ناامنی نکنن. در حقیقت اون فرمانده میخواسته که صورت مسئله رو پاک کنه دیگه، با پنهان کردن حقیقت میخواسته امنیت ایجاد بکنه، در حالی که اگر توی همون جلسه این تصمیم حداقل میگرفتن که آقا به مردم باید بگیم ما با یک پرونده‌ای روبرو هستیم که بچه‌های مردم دارن ناپدید میشن و ما هیچ سرنخی نداریم، اطلاع دادن به مردم و آگاهی دادن به مردم حداقل باعث میشه که مردم هوشیارتر باشن، حواسشون رو جمع بکنن، شاید قربانی‌های دیگه‌ای هم باشه اینا دقت بکنن، شاید ما بتونیم جلوگیری بکنیم از قربانی شدن بچه‌های دیگه، که خب این اتفاق نمیفته و توی اون زمان هم این موضوع رو رسانه‌ای نمی‌کنن. بعد از اون جلسه فرمانده انتظامی پاکدشت میاد یک نامه میزنه به آگاهی تهران، میگه آقا ما فکر میکنیم که این بچه‌هایی که ناپدید شدن کشته شدن، شما بیا به ما سگ بدین، ما با این سگا بتونیم حداقل اجساد رو پیدا بکنیم. آگاهی بهشون نامه میزنه که ما سگ نداریم و با توجه به مدارکی که شما ارائه کردیم و شواهد بحث قتل منتفیه، شما همون موضوع مفقودی رو پیگیری و بررسی بکنید که آگاهی تهران جوابشون رو اینجوری میده. بعد میانه نامه میزنن به شهرداری که آقای شهرداری شما بیا یه کاری برای ما بکن، ما این اطراف چون حاشیه هستیم یک سری مکانهای حالا خطرزا یا جرمخیزی هست، حالا خرابه است، نیمه کاره است، شما بیا اینا رو تکلیفش رو روشن کن یا تخریب بکن، حداقل ما یه مقداری بتونیم کنترل بکنیم. شهرداری هم این کار انجام نمیده، همکاری نمیکنه و جوابشون رو نمیده. 50 روز میگذره از این اتفاقات، توی این 50 روز هیچ بچه‌ای گم نمیشه، تا اینکه یک پسر بچه 10 ساله توی ناحیه قیام دشت که توی حوزه استفاضیه شهر ری هم محسوب میشد ناپدید میشه. به دنبال اون یعنی چند روز بعدش 3 تا پسر بچه همزمان، زمانی که 3 تاشون رفته بودن بیرون بازی کنن، ناپدید میشن. از این 3 تایی که ناپدید میشن 2 تاشون ایرانی بودن، یکشون افغانی بوده. پدر اون کسی که افغانی بوده توی افغانستان پلیس بوده و با توجه به آموزش هایی که دیده بود و با توجه به تجربه های خودش تصمیم میگیره که یه سری تحقیقات رو به صورت انفرادی انجام بده.
تمام مسیرهایی که بچهش رفته بود، اون بچه ها رفته بودن رو بررسی میکنه، با همه آدم هایی که صحبت کردن یا دیده بودنشون صحبت میکنه، تا اینکه به یکی از دوستای این بچه ها میرسه و میگه آخرین بار بچه ها رو کجا دیدی؟ میگه کنار کانال آب بودن، با 2 مرد داشتن صحبت میکردن. این پدر افغان شروع میکنه به تحقیق توی همون مسیر تا اینکه برسه به کانال. زمانی که به کانال میرسه با یک شخصی روبرو میشه به اسم علی غلامپور، معروف به علی باقی، و ازش سوال میپرسه. میگه آقا من پسرم گم شده، مشخصاتش اینه، شما ندیدین بچه منو؟ جوابی که این شخص میده، یعنی علی باقی میده، یه مقداری این آدمه رو مشکوک میکنه. یه حالت خیلی تند و حالا عصبی میگه ای بابا، هر کسی پسرش گم میشه چرا میاد سراغشو از من میگیره؟ من از کجا باید بدونم اون کجاست؟ برید آقا اینجا وای نست. اینه که میشنوه مستقیم میره اداره پلیس. میگه آقا من پسرم گم شده، خودم هم همکار بودم، خودم یه سری تجربیاتی داشتم، تحقیق کردم، رسیدم به یک شخصی جواب رو اینجوری به من داد. زمانی که ازش پرسیدم این آدم قطعاً یه چیزی میدونه و خیلی مشکوکه. خب اینجا پلیس همکاری میکنه باهاش، میرن اون شخص رو دستگیر میکنن، میارنش اداره پلیس. توی بازجویی ها در ابتدا چیز خاصی نمیگه، ولی زمانی که بیشتر باهاش صحبت میکنن و روند بازجویی بیشتر سپری میشه، متوجه میشن که یک دوستی داره به اسم محمد، که محمد یکی از اون 3 نفری بوده که یه بار دستگیر شده بودن به عنوان مظنون. دستور جلبش رو میدن، حکم جلبش صادر میشه، میرن که محمد رو دستگیر بکنن. زمانی که میرن سراغ محمد، متوجه میشن که محمد روی یکی از این کوره های آجرپزی نشسته و با دوربین شکاری داره منطقه رو دید میزنه. محمد رو دستگیر میکنن، به اداره پلیس میارنش و بازجویی ها رو ازش آغاز میکنن. اما در ابتدای بازجویی ها، محمد که یک شخص تقریبا به ظاهر موجه، با ادب، کم حرف و ساکت بوده، میگه من بیگناهم و من کاری نکردم، شما اشتباهی منو دستگیر کردین. اما بعد از حدود 200 ساعت بازجویی، محمد به 17مین قتلش اعتراف میکنه. میگه من این پسر بچه رو دزدیدم و اونو به یک باغی بردم. بعد از تجاوز اقدام به قتل میکنه و در زمانی که داشت دهن این بچه رو با گل پر میکرد، میگه متوجه شدم که یه کسی انگار داره به من نگاه میکنه. میگه ترسیدم، ول کردم بچه رو و رفتم. این جسد تنها جسدیه که پلیس کشف میکنه و میتونن براش ختم و مراسم بگیرن. اما در ادامه روند بازجویی ها، اعترافات این شخص این پرونده رو به یکی از وحشتناکترین و ناراحت کننده ترین پرونده های ایران تبدیل میکنه. صحبت های زیادی میشه که ما پله پله دونه دونشون رو با هم دیگه مرور میکنیم. اما این شخصی که دستگیر کردن کیه؟ محمد بسیجه، معروف به محمد بیجه، متولد 1349 در تربت حیدریه. محمد توی بچگیش، توی 3 سالگیش مادرش رو از دست میده و با پدر و نامادری بداخلاقش مجبور به زندگی هستش. خب محمد از بچگی دوست داشت درس بخونه، پدرش بهش اجازه نمیداد. تا کلاس 2 دبستان درس خونده و پدرشون رو مجبور میکنه که کار بکنه تا یک کمک هزینه، کمک خرجی برای خونه بشه. محمد پدرش حتی اجازه هم بهش نداده بود که گواهی نامش رو بگیره و این یه دختری رو دوست داشت، میخواستن با هم ازدواج کنن. باباش برمیداره شناسنامه‌ش رو قایم میکنه که این ازدواج نکنه. یعنی از هر طریقی که میتونسته به این بچه آسیب میزده دیگه، طبق اعترافات و طبق تحقیقاتی که پلیس کرده. خب محمد توی بچگیش چند باری هم مورد تجاوز قرار گرفته، ولی به خاطر رابطه بدی که با پدرش داشته، این موضوع رو با پدرش در میون نذاشته بود. محمد میگه من خیلی دوست داشتم درس بخونم، ولی پدرم نمیذاشت. تیکه های روزنامه رو برم داشتم جمع میکردم، میخوندم تا بتونم یک ارتباطی با دنیای بیرون بگیرم.
زمانی که این شخص دستگیر میشه، حالا هم محلیاش، اونایی که میشناختنش، هیچ کس باور نمیکرد که این کارها کار محمد بیجه باشه. چون به گفته هم محلیاش، همکاراش، اطرافیانش میگن یه پسر خیلی آرومی بود، خیلی مؤدب بود، حتی سیگارم نمیکشید و تا مدت‌ها همه فکر میکردن که اصلا محمدو اشتباهی گرفتن و حالا یه مدت دیگه قاتل اصلی رو میگیرن یا حالا مظنون اصلی رو میگیرن و محمد آزاد میشه. بعد از اینکه محمد بیجه دستگیر میشه، خب خبرش میاد بیرون، رسانه‌ای میشه، اصلا منفجر میشه فضای رسانه با این خبر. پلیس و رسانه ها خیلی داشتن تاکید میکردن که این آدم یه آدم بسیار باهوشیه، این اصلا یه چیز اعجوبه‌ایه، یعنی دیگه کم مونده بود با انیشتین بخوان مقایسش بکنن. چرا؟ چون میگن همه جزئیات رو دقیق یادش بوده و تعریف میکرده، حتی لباس بچه ها، رنگ لباسشون، لباس زیر و جزئیاتی که کجا رفته، دقیقاً چی کار کرده رو دونه به دونه رو برای پلیس گفته که در نهایت توی اعترافات چیزی که توی پرونده ثبت شد، توی 18 ماه 22 کودک و 3 بزرگسال رو به قتل رسونده بود بعد از تجاوز به صورت وحشیانه این کار رو انجام داده بود. خب دادگاه به درخواست خانواده ها و به خاطر دردناک بودن و جزئیات این پرونده به صورت غیر علنی برگزار شد. این شخص قربانی خودش رو به طرق مختلفی به قتل میرسونده: تزریق سیانور، خفه کردن، ضربه با سنگ یا انداختن داخل کوره آجرپزی، توی کوره‌ای که دماش حدوداً 600 درجه است و زمانی که یک شخصی رو بخوای داخل اون کوره بندازی حتی خاکسترش هم باقی نمیمونه. طبق گفته ها و طبق مدارکی که ثبت شده، یکی از مادرهای اون بچه ها تا مدت ها میرفته کنار اون کوره ها می نشسته، می گفته که قبر بچه من اینجاست و عزاداری می کرده و خیلی تلاش هم کرده بود که اون کوره تعطیل بشه و تبدیل به یک نمادی بشه برای حالا این بچه ها، که این اتفاق هم نیفتاد و اون کوره ها تعطیل نشدن. خب آدم ها رو ما گفتیم با یه سری قربانی ها رو با سیانور اقدام به قتل می کرده و این کشتن ها رو محمد بیجه ابتدا از طریق حیوانات شروع می کرده. اون سگ ها رو می کشته. توی اعترافاتش گفته که من می رفتم پیش سگ ها می شستم با هم حرف می زدیم. گفت حرف من خیلی نمی فهمیدن. گفت بعد یه تایمی که با این حرف می زدم بهشون می گفتم که باورت میشه اگر بگم چند دقیقه دیگه قراره بمیری، و همون لحظه سیانور رو بهشون تزریق می کردم و می مردن. و میگه من زمانی هم که با این بچه ها بودم مثل همون سگه بودم دیگه، یعنی هر چی با من حرف میزدن من اصلا نمیفهمیدم، هر چی گریه التماس من نمیفهمیدم و کار خودمو میکردم. من به اینجای پرونده که رسیدم یک بخشی رو خوندم که گفتن آقا قاضی ازش پرسیده بود چرا اینا رو کشتی؟ به قاضی جواب داد که اینا آدمای بدبختی بودن، بیچاره بودن و من اینا رو در حقیقت راحت کردم، آینده خوبی نداشتن، اینا تو جامعه 1000 تا مشکل براشون پیش میومد، من اینو راحت کردم. حتی توی قربانی هاشه که پسر 15 ساله هم بود که با محمد دوست بود. یک روزی که حالا از خونه فرار کرده بود، با خانواده دعوا کرده بود، میاد پیش محمد که محمد اقدام به قتلش میکنه و میگه من اونم راحت کردم، اونم زندگی سختی داشت. این سوال برای من پیش میاد که خب تو که اینقدر به فکر همه بودی، همه رو میخواستی نجات بدی، راحت بکنی، خودت هم با توجه به اینکه کودکی خوبی نداشتی و زندگی ایدئالی نداشتی، چرا به خودت کمک نمیکردی و چرا این تزریق رو به خودت انجام ندادی تا هم خودت راحت بشی و همون 17 تا خانواده‌ای که به نظرم دیگه اون آدمای سابق نمیشن. و در نهایت حکمی که برای محمد بیجه صادر میشه 100 ضرب شلاق بوده و اعدام در ملأ عام، که البته اعدام محمد بیجه یکی از عجیب ترین اعدام ها توی ایران بوده. چرا؟ چون زمانی که میخواستن این اعدام رو انجام بدن جمعیت خیلی زیادی اومده بودن، به خاطر همین مسئولین
داشتن به این فکر میکردن که اجرای حکم رو کنسل بکنن و بنزن یک روز دیگه، چون جمعیت زیاد بود و این نگرانی ها هم بود که کنترل از دست مسئولین و نیروی انتظامی خارج نشه. از طرفی هم میگفتن ما اگر الان برنامه رو کنسل کنیم، اجرا رو کنسل بکنیم، بخوایم بندازیم روز دیگه، واکنش مردم نمیدونیم چیه، شاید بدتر بشه، شرایط اصلا یه چیز عجیبی بشه. به هر حال تصمیم میگیرن که حکم رو اجرا بکنن. زمانی که داشتن محمد بیجه رو شلاق میزدن، چند باری روی زمین میفته و بعد از هر باری که روی زمین میفته صدای جمعیت بود که به آسمون میرفت و شاید خوشحال بودن بابت درد و زجری که این آدم داره میکشه. در زمان شلاق زدنش هم برادر یکی از قربانی ها موفق میشه که از نرده ها عبور بکنه، خودش رو حالا نمیدونم چجوری به محمد بیجه میرسونه و یک ضربه چاقو بهش وارد میکنه. خب اونجا دادستان دستور توقف اجرای حکم میده، به خاطر اینکه محمد بیجه حق داشت که الان شکایت بکنه و باید از حق خودش استفاده بکنه و میتونیم ما روند این قصه و اجرای حکم رو یه مقدار به تعویق بندازیم، که البته خود محمد بیجه قبول نمیکنه این موضوع رو، میگه من شکایتی ندارم و حکم رو اجرا بکنید، که در نهایت طناب آبی رنگ اعدام توسط مادر یکی از قربانی ها دور گردن محمد بیجه انداخته میشه و اون جر ثقیل محمد بیجه رو تا جایی که میتونه به بالا میبره تا همه ببینن که به هر حال این قاتل دستگیر شد و به سزای عملش رسید. علی باقی هم دوست محمد بیجه به 15 سال حبس محکوم میشه، به خاطر اینکه از یه سری اتفاقات با خبر بوده و یک جاهایی هم شاید به محمد بیجه کمک میکرده. خیلی گشتم، یعنی با بچه خیلی گشتیم که دقیقاً اون جرمش رو پیدا بکنیم، اما چیزی ثبت نشده و مستند نداریم، اما 15 سال حبسش که برای صادر شده بود قطعیه. بعد از اعدامم خب خانواده ها درخواست دیه داشتن، خب چون شرایط مالی خوبی هم نداشتن میخواستن دیه دریافت کنن، اما خب محمد بیجه و خانواده‌اش هم که مثل اینا بود وضعیت مالی خوبی نداشتن و شرایط مالی درستی نداشتن و امکان پرداخت دیه نبود. به خاطر همین دولت میاد به خاطر کوتاهی که انجام داده متقبل میشه که دیه این خانواده ها رو خودش متقبل بشه. البته رئیس قوه قضاییه وقت آقای رئیسی بود که اونجا دستور میده بعد از دستگیری محمد بیجه که با هر مسئول مرتبط با این پرونده که کوتاهی کرده یا کمکاری کرده برخورد قاطعانه بشه تا درس عبرتی بشه برای حالا سایر مسئولین. و بعد از اعدام خانواده رو دعوت میکنن تا چک دیه رو بهشون بدن طبق گفته شاهدین. زمانی که این چک دیه رو به خانواده ها تحویل دادن، میگه توی اون راهرویی که خانواده منتظر بودن، زمانی که چک رو گرفتن جیغ و داد مادرها بود که اسم بچه هاشون رو صدا میکردن و به آسمون میرفت، بچه هایی که دیگه نمیبینن و فرصت زندگی کردن رو ندارن. خب ببین بیجه رفت، بیجه تموم شد، اما تفکر بیجه هنوز توی جامعه هست، هنوز به عنوان شاید یک تفکر پنهان توی جامعه هست. ما باید چی کار بکنیم؟ ما باید به نظرم مسئولانه تر برخورد بکنیم توی جامعه، از هر چیزی، از هر موضوعی به راحتی نگذریم. و یک موضوع بسیار مهم که حالا توی برنامه دیگه هم بهش اشاره کردم، آموزش به بچه هامونه، آگاهی دادن به بچه هامونه. ببین توی اون موردی که من گفتم میلاد که توی ماشین تنها بود، غیر از این که پدر و مادرش کوتاهی کردن، بی احتیاطی کردن، بچه خردسال رو توی ماشین تنها گذاشتن، اون بچه هم باید به درستی آموزش داده میشد بهش. محمد بیجه میاد این بچه رو توی ماشین میبینه تنهاست، بهش نزدیک میشه، اول بهش میگه من یک سگی دارم، این 2 بچه آورده، دوست داری بیا بریم اون طول سگا رو بهت نشون بدم توی اون خرابه ها. و این بچه بهش اعتماد میکنه، پیاده میشه. ببین آموزش درست یعنی چی؟ یعنی با هر فرد غریبه، با هر شخص غریبه‌ای نباید حرف بزنی، چه برسه که بلندش باش بری. نمیدونم، آدم ها توی موقعیت همدیگه نیستن، نمیتونیم همدیگه رو قضاوت بکنیم. ما داریم از روی اتفاقات تلخی که افتاده
به این میرسیم که میتونیم یک آگاهی داشته باشیم و هوشیاری داشته باشیم و آموزش درست رو به بچه‌هامون بدیم تا با ما حرف بزنن، تا هوشیارتر و آگاهتر باشن. هرچند بچه‌های الان خودشون خیلی آگاهن، خیلی باهوشن، اما یک سری آموزش هم در چارچوب اخلاق و در چارچوب سبک زندگی باید بهشون داده بشه. یه موضوعی رو هم یادتون نره، یه وقتایی فقط شناخت مجرم یا شناخت اون عمل مجرمانه کافی نیست و مهم نیست، بلکه شناخت شرایطی که به مجرم اجازه فعالیت میده هم بسیار ضروریه و ما باید این رو مد نظرمون بذاریم که ما شرایط رو هم باید بسنجیم و راجع بهش آگاه باشیم. خب ما راجع به پرونده امروز حرف زدیم که این سوال رو توی ذهن همه مخاطب‌ها ایجاد میکنه که اگر پلیس، دستگاه قضا حرف این خانواده‌های حاشیه نشین رو جدی‌تر میگرفت، به صداشون گوش میکرد، آیا ما الان شاهد همچین پرونده قطوری بودیم و آیا شاهد از بین رفتن انتا زندگی بودیم یا نه؟ سوالیه که هر شنونده‌ای، هر مخاطبی از خودش میپرسه و من به نظرم میتونست جلوی خیلی از اتفاقات رو بگیره اگر این موضوع از طریق پلیس و دستگاه قضایی جدی‌تر گرفته میشد. مرسی، دمتون گرم تا اینجای برنامه همراه من بودید. برنامه رو تا انتها دیدید. اگر برنامه رو تا انتها دیدید توی کامنت ها برام بذارید، میخوام بدونم این برنامه رو کیا تا انتها دیدن. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.